چطوری؟ خوبه. شما چطوری؟ چی شده؟ ناراحت به نظر میرسین. پس فهمیدی ناراحتم؟ آره، کاملا مشخصه. چی شده مامان؟ چرا گریه میکنی؟ پسرم دلم گرفته. حتما یه چیزی شده. پسرم مادرت دیگه توی این خونه ارزش و احترامی نداره. اون همه دبدبه و کبکبه و اباحتم تمام شد. اباحت چیه؟ کسی حتی احترام بزرگ بودنم رو حفظ نمی‌کنه. کسی بهتون چیزی گفته؟ نه کسی چیزی میگه، نه چیزی میپرسه. پسرم شاهمیر اسم پسرشو انتخاب کرد، حتی از من یه سوالم نپرسی. تو شرکت ترفیع گرفته. دلیل پیشرفتاش دعای مادرش بوده، بعد میگه از قدم پسرم بوده. پسرم این خونه دیگه مثل قبلش نیست. تو این خونه دیگه مامانت نیست. یه پیرزن دم مرگ زندگی میکنه. اگه میخواین من با شاهمیر صحبت کنم. نه پسرم نه. اون بین دوتا زنش گیر کرده. دوتا زن گرفته که چی آخه؟ زن دومش خوب از خجالتش در اومد و اون از راه حرف از دادگاه و ارث و میراث میزنه. میگه از این خونه سهم برابر داره. حق داره دیگه. دایی جون پول بیشتر اون خونه رو خودش داده. سند خونه رو هم به اسم شما و آزرا زده. چرا کسی درد منو نمیفهمه ها؟ دنیا همینه مامان. آدم ها تو همین دنیا تاوان کاراشونو میدن. همونطور که شما درد کسی رو نفهمیدین، الانم کسی درد شما رو حس نمیکنه. شاهنواز تو هم؟ نه مامان، دارم بهتون میفهمونم که اینقدر شکایت نکنید. انگار که شما مظلومین و بقیه دارن در حقتون ظلم میکنه. چی گفتی؟ من زیاده روی میکنم؟ مامانت زیاده روی میکنه؟ تو که منو تنها گذاشتی و فرار کردی. از دوتا پسرم یکیشون گذاشت رفت. اون یکی هم که با دوتا زنش نتونست از من مراقبت کنه. بعد تو به من میگی زیاده روی میکنه؟ منظورت چیه ها؟ بگو دیگه منظورت چیه؟ من براتون قابل تحمل نیستم نه؟ زناتون رو اذیت میکنم؟ مگه من از شما چی میخوام؟ فقط احترام میخوام که اونم برای شما سخته، مثلا مادرتونم.